ایرانی جماعت اسم رقص رو که میشنوه اولین کسی که تو ذهنش میاد خانم جمیله است. هنرمندی که نه تنها نسل‌های گذشته بلکه نسل امروز هم اونو خوب میشناسن. پا که به صحنه میذاشت با حرکات نرم بدنش و چرخش موهای سرش موقع رقص عربی نگاه هر بیننده‌ای رو تو کاسه چشماش میچرخوند. جمیله خواننده نبود اما از دل موسیقی و ساز شهره ایران شده بود. داستان زندگی معروفترین رقصنده ایرانی اونقدر بالا و پایین داشته که معلوم میشه اون نه تنها روی صحنه بلکه توی زندگی خصوصیش هم به هر ساز دنیا تونسته خوب برقصه. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. اسم اصلیش فاطمه صادقیه. سال 1325 تو جنوب شهر تهران به دنیا اومد. کودک خردسالی بود که پدر و مادرش از هم جدا شدن و طبق توافقی که شد سرپرستی فاطمه خردسال به پدرش سپرده شد. اینجا کاباره شکوفه‌نوئه، جایی که پدر جمیله حدود سال 1330 اونجا کار میکرد و از همین کاباره بود که پای دخترک به دنیای ساز و آواز باز شد. معمولا دختر بچه ها عاشق خوندن و رقصیدنن و جمیله هم از این قاعده مستثنا نبود. با پدرش به کاباره شکوفه‌نو میرفت و بین رقاصه های اونجا میرقصید. به قول خودش از 6 سالگی با لباسای تورتوری دخترونه و دامنای پفی جوری میرقصید که حاضران براش میوه مینداختن و اون چنان ذوق میکرد که همونجا بین رقصش میوه‌ای که هدیه گرفته بود و میخورد. کم کم خود جمیله هم تو شکوفه‌نو مشغول به کار شد. این پدر و دختر همراه با گروه‌های کنسرت برای اجرای برنامه به شهرهای مختلف ایران سفر می‌کردند که توی یکی از این سفرهاشون به اصفهان داستان جدیدی توی زندگی جمیله رقم خورد. اجرای برنامه‌های جذاب دختری که تو اوایل نوجوانی بود، بذر عشق و محبت و تو دل جواد رفیعی که اون زمان هم خواننده مشهور و هم بازیگر بنامی بود کاشت و این عشق توی سن 14 سالگی جمیله رو به دنیای تأهل و ازدواج کشوند. اصلا انتخاب اسم هنری جمیله پیشنهاد جواد رفیعی بود. بعد از ازدواج تصمیم گرفتن که به تهران بیان. حالا یه جمیله بود و یه زندگی تازه که این بار کنار همسر بود و جدا از پدر. وقتی این زوج به تهران اومدن کار هنریشون رو ادامه دادن. زن و شوهر تمام لاله‌زار رو متحول کرده بودن. چند ماهی بیشتر نگذشته بود که حرف هنر این زن و شوهر نقل دهان مردم شده بود و آوازشون کل تهران رو پر کرده بود. همین شد که محمد کریم ارباب که اون زمان صاحب کاباره مولن رژ بود از جواد رفیعی و جمیله دعوت کرد تا توی کاباره مولن رژ برنامه اجرا کنن. ارباب خوب میدونست که استعداد جمیله توی رقص کابارش رو به یکی از بهترین ها تبدیل میکنه. همه چیز خوب پیش میرفت و کاروبار خوب بود تا اینکه جمیله باردار شد و نتونست برقصه و به ناچار تا زمان زایمان جمیله جواد رفیعی به تنهایی به کارش ادامه داد. ولی وقتی فقط 3 ماه از به دنیا اومدن دخترشون دلیله میگذشت پایان زندگی مشترک این زوج رسید و جمیله از همسرش جدا شد. این اتفاق دقیقاً همزمان با طلاق محمد کریم ارباب بود. از طرفی ارباب که میدید جمیله زنی جوون و تنها با یه بچه است ازش حمایت مالی میکرد و کمکش میکرد تا استقلال و خون زندگیش حفظ بشه. مدتی بعد جمیله تو آخرای 17 سالگی با ارباب که دقیقاً 17 سال ازش بزرگتر بود ازدواج کرد. خانم جمیله توی مصاحبه‌ای گفته من احساس کردم که ارباب حامی منه و عمیقاً دوستم داره. بعد از ازدواج زندگیشون خیلی بهتر و پردرآمدتر از گذشته شد و دختری به نام آزیتا حاصل این ازدواجشون بود. کمی بعد ارباب تونست کاباره باکارا رو هم بخره و تو اون زمان نه تنها خودش بلکه همسر رقصندش هم تو اوج شهرت بود. میگن تو اون روزا نه تنها خیلی از مردم تهران حتی مردمی از بقیه شهرها هم برای دیدن رقص جمیله به کاباره مولن رژ یا باکارا میرفتن. خودش میگفت عزیزه الگوش توی رقصه. وقتی دختر خردسالی بود عزیزه توی شکوفه‌نو میرقصید. جمیله برای مهمونای برجسته خارجی هم میرقصید. از هنری کسینجر گرفته تا اوناسیس ثروتمند مشهور یونانی. این زندگی مشترک شیرین به همراه با عشق 10 سالی ادامه داشت تا اینکه محمد کریم ارباب تو سن 44 سالگی به طور ناگهانی سکته کرد و از دنیا رفت. بعد از فوت ارباب جمیله موند و 2 دخترش و یه دنیا کار و غم.
اون نمیدونست باید با غم از دست دادن عشقش کنار بیاد یا اون همه کارمند و کار رو جمع کنه. اولین کاری که کرد این بود که 2 دخترش رو به مدرسه شبانه روزی توی انگلستان برد و برگشت تا به کارای همسرش رسیدگی کنه. ولی تا چند وقت نتونست برقصه یا بازی کنه. جمیله بعد از ازدواجش با ارباب وارد دنیای بازیگری هم شده بود و اصلا شوهرش به عشق اون بود که تهیه کننده خیلی از فیلم ها میشد. سختی‌های زیادی پشت سر گذاشت تا تونست خودش رو جمع جور کنه و دوباره به کارش برگرده. اون توی خاطراتش گفته که بعد از مدت‌ها وقتی روی صحنه کاباره شکوفه رفته، قطره‌های اشک بدون اراده روی گونه‌هاش میغلطیده و تمام خاطره‌هاش از کودکی تا به اون روز از جلوی چشماش رد می‌شده. جمیله هر از چنگایی به 2 دخترش توی انگلستان سر میزد و مدتی هم پیششون میموند تا اینکه تصمیم میگیره بچه‌هاشو ببره به آمریکا. و این تصمیم مربوط به زمانیه که ایران روزای پرآشوب قبل انقلاب رو تجربه میکرد. در نهایت جمیله با مقداری از سرمایه‌هایی که توی اون سالا به دست آورده بود از ایران خارج شد و با 2 دخترش به آمریکا رفت و بعد از انقلاب دیگه نتونست به ایران برگرده و فصل جدیدی توی زندگی شروع شد. با کلاهبرداری اطرافیانش مقدار زیادی از پولی که به آمریکا برده بود از دست رفت و مجبور شد علیرغم میل باطنیش دوباره روی صحنه بره و سالها توی لس آنجلس برنامه اجرا کرد. جمیله حالا دیگه کار هنری خاصی انجام نمیده و در کنار 2 دخترش توی آمریکا زندگی میکنه. توی مصاحبه‌اش بزرگترین امید به زندگیش و نوش میلاد پسر آزیتا میدونه و فرزند اولش دلیله هم با مادرش زندگی میکنه. سال 98 فیلمی توی فضای مجازی پخش شد که تابوتی با ضرب تمپو در حال حرکت بود و به دروغ خبر فوت خانم جمیله رو پخش کردن، اما آزیتا ارباب این خبر رو رد کرد و از سلامتی مادرش به همه خبر داد. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیتمون حمایت کنید.